جابر میگوید که یک کسی شنیدم که خدمت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کرد ان لی ابوین مخالفین، من پدر و مادر من هر دویشان از مخالفین اهل بیت علیهم السلام، از مخالفین شیعه است. فرمود برهما کما تبر المسلمین، مولا حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن همچنین که اگر شیعه بودن با اونا نیکی میکردی با اونا نیکی بکن. مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرموده ثلاثه لا بد من ادائهن علی كل حال، سه امر هست که او فرق نمی کند طرف مقابل فاجر فاسق مؤمن با تقواست، فرقی نمی کند، در هر سه صورت باید این را ادا کرد. یکی این الامانت الی البر والفاجر، یکی امانت را آدم به آدم مؤمن یا آدم فاجر پولش نزد آدم برمیگردن میدهد بهش، چه اون طرف فاجر باشد چه نیکوکار باشد. والوفاء بالعهد للبر والفاجر. دوم این که وفا به عهد، شما اگر به کسی وعده دادی، اون کسی که وعده دادی چه مؤمنه چه کافر باید به وعدت عمل بکنی. و بر الوالدین برین کان او فاجرین، و نیکی کردن به پدر و مادر، چه پدر و مادر آدم مؤمن نماز شب خوان باشد چه پدر و مادر آدم اهل کاباره و شرابی بی نماز فاسق فاجر باشد، فرقی نمیکنه. به پدر و مادر باید نیکی بکنی، پدر و مادر مؤمنن بازم نیکی بکن، پدر و مادر فاجر فاسق هر چی باشد به اونا باید نیکی. به شما را زده اندر جوانی ایرادی نداره، باید نیکی بکنی. معمر بن خلاد میگوید خدمت امام رضا علیه السلام عرض کردم ادعو للوالدین اذا کانا لا یعرفان الحق، پدر و مادر ما اگر شیعه نباشد برای اونا میتونیم دعا بکنیم؟ فرمودن ادعو لهما و تصدق عنهما و ان کان حیین لا یعرفان الحق فدارهما. فرمودن برای اونا دعا بکن، برای پدر و مادر ولو شیعه نبودن دعا بکن، از دنیا رفته دعا بکن. پدر و مادر اگر از دنیا رفته ان شیعه نبودن برای اونا دعا بکن. خب و تصدق عنهما، و از طرف اونها در راه خدا پول خرج کن، ثواب هدیه کن به پدر و مادری که غیر شیعه بودند. و ان کان حیین لا یعرفان الحق فدارهما، و اگر اون پدر و مادر بله زنده هستند و شیعه نیستند با اونها بهترین برخورد داشته باش، اونها دشمنی نکن، با اونها نیکی و احسان بکن. فان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قال فان الله بعثنی بالرحمة لا بالعقوق، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرموده که خداوند متعال من را با رحمت فرستاده، با مهربانی فرستاده، نه با مردم آزاری. از اسما روایت شده، اسما بنت عمیس گفت که مادر من مشرکه بود، مسلمان نشد. خدمت حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم رسیدم، گفتم فاصلها ما كانت علیه من الشرک، مادر مشرکه بت پرسته، نیکی بهش بکنم؟ فرمود نعم سلی امک. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که بله مادرت مشرکه هندو و هر چی که هست، با ایشان چی بکن؟ نیکی بکن. خیلی خوب. حضرت مولا امام زین العابدین سید الساجدین علی ابن الحسین صلوات الله علیه فرمودند که یک کسی آمد خدمت رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد ما من عمل قبیح الا قد عملته فهل لی من توبه. پیش پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد یا رسول الله هر عمل بد که در دنیا بود انجام دادم، هر عمل بد، هر عمل خبیث، هر گناه کبیره که بود من اونا را همش انجام دادم، توبه برای من هست من خدا را از خودم راضی بکنم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمود فهل من والدیک احد حی، فرمود که آیا پدر و مادرت کسی از پدر و مادرت زنده هست؟ گفت که بله پدرم زنده است. پدرم زنده است مادرم نیست. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود فذهب فبره، پس بلند شو برو
و پدر را خدمت بکن، پدر را نیکی بکن، به پدر احسان بکن. درسته؟ به پدر، چون پدر مادر که نیست، پدر هست. اون شخص که بلند شد که پشتشو برگاند و رفت، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود لو کانت امه، فرمود ای کاش مادرش زنده بود، مادرش زنده بود. پس این چی دلالت میکند؟ که به نیکی کردن به مادر ثوابش بیشتره، ثوابش بیشتر. که اگر مادرش زنده بود ماشاءالله چه ثوابش بیشتر. از مولای عالم حضرت امام رضا علیه السلام روایت شده واعلم ان حق الام الزم الحقوق و اوجب، بدان که حق مادر بزرگترین حقوق، لازمترین حقوق، واجبترین حقوق کیه؟ واجبترین تمام حقوق حق مادره. لانها حملت حيث لا يحمل احد احدا، به خاطر که مادر تو را در جای حمل کرده که در اونجا هیچ کسی دیگر را حمل نمی کند. مادر تو را جای حمل کرده که اونجا هیچ کسی را حمل می کند. و وقت بالسمع والبصر و جمیع الجوارح، و از تمام جانش را فدای تو کرده. چشمانش تکلیف چشم را پذیرفته، تکلیف گوش را پذیرفته، تکلیف تمام بدن، درد تمام بدن را پذیرفته برای اینکه تو به دنیا بیایی و تو بزرگ بشوی. درد همه را به جان خریده، به چشم و به گوش و به بدن خریده تا تو بشی. مسرورتا مستبشرتا بذلك، همیشه با خوشی، همیشه با شوق. خدا به من پسر داده، خدا به من دختر داده. درسته؟ همش بدنش پر از درد، همیشه تازه خوشم هست. خداوند متعال این پسرم را خدا عمر طولانی تر بده. فحملته بما فيه من المكروه الذي لا يصبره عليه احد. مادر تو را حمل کرده، مادر تو را در شکمش حمل کرده، در سینه‌اش حمل کرده، در بغلش خوابانده، شبها نخوابیده، تو را این طرف اون طرف گشتانده. بله، اون مشقتی تحمل کرده که هیچ کسی حاضر نیست برای کسی 10 دقیقه اون مشقت را تحمل بکنه. هیچ کسی حاضر نیست. او انجام داده و با محبت و با عشق و با علاقه و با شوق. درسته؟ و رضیت بان تجوع و یشبع، و راضی بوده که خودش گرسنه بماند، شما سیر باشید. و تظمأ و یروى، خودش تشنه باشد و شما پسرش، دخترش اینها سیراب بشن. و تعرى و یکتسى، لباس خودش پاره باشد اما لباس شما نو باشد. خوب، به این راضی بوده. و تظله و تضحى، و راضی بوده که خودش در سایه باشد، خودش در سایه، شما در گرمی آفتاب باشی. اگر بالعکس بوده، گرمی مثلا سخته، خودش راضی بوده که خودش در گرمی آفتاب باشد تا شما در سایه خنک باشید. فلیکن الشکر لها، پس تشکر کردن از مادر این را ترک نکن. والبر والرفق بها، نیکی کردن و مهربانی کردن به ایشان. علی قدر ذلك، به اندازه تا که میتوانی، چون به اندازه او که نمیشود. و ان کنتم لا تطيقون بادنى حقها الا بعون الله، و شما نمیتوانید به اندازه سر سوزن حق مادر را ادا بکنید مگر اینکه خدا به شما توفیق بده، مگر اینکه خدا به شما توفیق بده. دوستان عزیز، یک کسی آمد خدمت رسول صلی الله علیه و آله و سلم، عرض کرد که مادرم پیر شده و ایشان نزد من است. من مادرم را با پشتم حمل میکنم و از غذایی که کار میکنم، از غذا هم با ایشان میارم، با هم میخوریم و بله، درد و تکلیفشم با دست خودم برطرف میکنم، خدمت میکنم شب و روز و با ایشان خیلی احترامم دارم و تعظیمم میکنم و حیام دارم با ایشان، بسیار حسن معامله دارم. هل کافأتها، آیا من حق مادر را ادا کردم؟ قال لا، حضرت رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که نه. لأن بطنها کان لك وعاء، بخاطر که شکم مادر نشیمنگاه تو بود. و ثدیها کان لك السقاء، و سینه مادر محل سیراب شدن تو بود. و قدمها لك حذاء، و تو از خود پای نداشتی جایی بری، این پاهای مادر بود، به پا مادر تو را این بر اون بر میگشتن. و یدها لك وقاء، تو نمیتونستی از خودت
چیزی را دور بکنی. این دست مادر بود که سپر بود که بلایی به تو نرسد. و حجرها لك حوا، و این آغوش مادر بود که محل آسایش تو بود، محل راحتی تو بود، محل امن تو بود و محل محبت تو بود. و كانت تصنع ذلك و هي تمنى حیاتك. این تمام این کارا رو مادر با تو میکرد، شیر میداد، تو را خدمت میکرد، تر و خوش میکرد، بلند و پایان میکرد و همش تمنایش این بود که عمر پسرم طولانی تر بشه. و انت تصنع هذا بها و تحب مماتها. و تو این الان که خدمت مادر میکنی دلت میخواد کاش مادر رو زود بمیرد که راحت بشی. پس تو حق مادر را هیچ وقت نمیتونی ادا کنی. و از حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم روایت کرده الجنة تحت اقدام الامهات. بهشت در زیر پاهای مادران، زیر پاهای مادران. و در روایت دیگر آمده الروضة بله تحت اقدام الامهات روضة من ریاض الجنه. زیر پاهای مادر، زیر پاهای مادر باغی است از باغ‌های بهشت. معنایش اینه که پا دیگه اون قسمت بدن آدمه که کثیفه، درسته؟ این پای مادر را اگر شما بردیده بنهید، این پای مادر را اگر شما ببوسید، این خود یعنی در مقابل مادر نهایت تواضع و خدمت را بکنید، انسان وارد بهشت میشه. و از حضرت رسول صلی الله علیه و آله و روایته که اگر شما در نماز مستحبی بودی، پدر اگر شما را خواست نمازت را قطع نکن، اما اگر مادر گفت بیا، باید نمازت را قطع بکنی و بروی. خب دوستان عزیز، خدا شما را سلامتی بده. یک دو حدیث دیگر هم میخوانم، بعدشم تلفن‌های شما را جواب میدم. خب امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام، جان ما به فدایش، جان ما به فدایش، جان ما به فدایش، فرمود که حضرت موسی بن عمران علیه السلام گفت یا رب اوصنی، ای خدا به من امر بکن، مرا نصیحت کن، مرا سفارش بده. خداوند متعال فرمود اوصیک بی، خدا فرمود که حق من را فراموش نکن، من خدای تو، مرا عبادت کن و با من کسی را شریک قرار نده و شکر نعمت من را به جا بیاور و گناه من مکن. باز موسی علیه السلام عرض کرد رب اوصنی، باز خدا همین را جواب را داد. بله 3 بار عرض کرد خدا مرا سفارش بکن، مرا نصیحت بکن، خدا 3 بار حق خودش را گفت. بار 4م گفت که خدایا مرا نصیحت کن، گفت اوصیک به امه، من تو را به حق مادرت را خدمت کن، مادرت را راضی بکن، مادرت را تعظیم بکن، با مادرت نیکی بکن. باز موسی علیه السلام گفت که پروردگار مرا نصیحت بکن، 3 بار گفت، هر 3 بار گفت حق مادر. بار 4م بعد فرمود حق پدر. و این خاطر از امام باقر علیه السلام گفت که از در نیکی کردن 3 قسمت حق مادر، 1 قسمت حق پدر، 3 قسمت حق مادر، 1 قسمت حق پدر. خب عزیزان من، پس خداوند متعال به ما و شما توفیق عنایت کند. کسانی که پدر و مادرشان زنده هستند، پدر و مادر خود را الان غنیمت بشمارند، بسیار خدمت کنند. کسانی هم که پدر و مادرشان از دنیا رفته، بازم خدمت کردن پدر و مادر درش بازه. بود چیه؟ تلاوت قرآن کریم، دعا خواندن، نماز خواندن، اعمال خیر به جا آوردن و اونها را به نیکی یاد کردن، به نیکی یاد کردن، نیکی هایشان را یاد کردن و از طرف اونها صدقات دادن، در راه خدا پول خرج کردن. اینها چیه؟ اینها نیکی هست بعد از ممات اونها، بعد از وفات اونها.